سلام دوست من، به کانال شب مهتاب خوش اومدید. امشب افسانه مرغ سعادت و سرنوشت دو برادر که به این حیوان افسانه‌ای گره خوردند رو برات تعریف میکنم. آروم بخواب و چشماتو ببند و به قصه گوش بده. در روزگاران قدیم در شهری پیرمرد خارکنی با زن و دو فرزند خود به نامهای سعد و سعید زندگی می کردند. آنها بسیار فقیر بودند. پیرمرد روزها به کوه و بیابان می رفت و پشته‌ای خار کنده و در بازار می فروخت و با پول آن امرار معاش می کردند. روزی در زیر یکی از بوته‌های خار یک عدد تخم پرنده پیدا کرد و با خوشحالی آن را به بازار برده تا بفروشد. فروشنده تا تخم پرنده را دید گفت: این تخم از طلاست و من در توانم نیست تا این تخم را از تو بخرم. تنها کسی که در این شهر قادر به خریدن آن می باشد شمعان است. پس تخم را پیش او ببر تا برای تو بفروشد. خارکن تخم را به نزد شمعان برده و گفت: می خواهم آن را بفروشم. شمعان تخم را در دست گرفته و گفت: آیا آن را 100 دینار می فروشی؟ خارکن با تعجب گفت: باشد. 100 دینار را از شمعان گرفته و با خوشحالی عازم خانه شد و در راه مقداری پارچه های زیبا و غذاهای خوب برای زن و فرزندانش خریده و با بقیه پول به خانه آمد و جریان را برای همسرش تعریف کرد. زن هم خوشحال شد. صبح روز بعد خارکن به محل قبلی رفته و تخم طلای دیگری را در زیر بوته خار دید. با خوشحالی آن را برداشته پیش شمعان برده و 100 دینار دیگر از شمعان گرفته و با خوشحالی به خانه رفت. بعد از آن هر روز به نزدیک لانه مرغ می رفت و تخم مرغ را برداشته و می فروخت. تا اینکه همسرش به او گفت: اگر تو بتوانی مرغ را گرفته و به خانه بیاوری، دیگر مجبور نیستی هر روز به کوهستان بروی. مرد هم گفت: پیشنهاد خوبی است. امروز سعی می کنم که آن را بگیرم و به خانه بیاورم تا مجبور نباشم هر روز به کوهستان بروم. خارکن آن روز نزدیک لانه پنهان شده تا مرغ آمد. خارکن پریده و مرغ را گرفته به خانه آورد. از آن به بعد مرغ در خانه آنها روزی یک عدد تخم طلا می گذاشت و خارکن آن را به دکان شمعان می برد و پولش را می گرفت. کم کم آنها ثروتمند شدند و مرد تصمیم گرفت به خانه خدا مشرف شود. پس 2 فرزند را به همسرش سپرده و خود راهی خانه خدا شد. زن هر روز تخم مرغ را به دکان شمعان می برد و پولش را می گرفت. روزی شمعان به زن گفت: برو و آن مرغ را کشته و برای من غذا درست کن. من اگر کله آن مرغ را بخورم شاه می شوم و تو را ملکه خود خواهم کرد. زن نادان هم به خانه آمده و مرغ را کشته در قابلمه گذاشت تا بپزد و خود به حمام رفت. در این مدت سعد و سعید از مکتب به خانه آمدند. دیدند بوی غذا همه جا را فرا گرفته. به مطبخ رفته قابلمه غذا را روی اجاق دیدند. پس یکی از آنها جگر مرغ و دیگری کله مرغ را خوردند.
شب وقتی شمعان به خانه زن آمد گفت برو و مرغ را بیاور. زن قابلمه را نزد شمعان آورد. شمعان هرچه گشت دید جگر و کله مرغ نیست. پس به زن گفت پس کله و جگر مرغ کو؟ زن گفت من در خانه نبودم و 2 فرزندم آن را خورده اند. شمعان گفت برو و فرزندانت را بیاور تا من کله و جگر مرغ را از شکم آنها بیرون بیاورم. زن گفت آنها ساعتها پیش آن را خورده اند، تو چگونه می‌خواهی از شکم آنها بیرون بیاوری؟ شمعان گفت ای نادان، آنها کله و جگر مرغ سعادت را خورده اند که هیچگاه هضم نمی شود و همواره در شکم کسی که آن را خورده باقی می ماند. زود برو و آنها را نزد من بیاور. سعد و سعید در اتاق مجاور بودند و همه حرفهای شمعان را شنیدند. با هم تصمیمی گرفتند تا از خانه بگریزند تا از دست شمعان نجات پیدا کنند. پس به سرعت از خانه بیرون رفتند. ساعتها راه پیمودند تا بر سر دوراهی رسیدند. سعد گفت برادر جان، بهتر است از همدیگر جدا شویم و هر کدام به یکی از این راه ها رفته. سعید گفت باشد. پس با هم وداع کرده و هر کدام از آنها به راهی رفت. و اما شمعان به التماس‌های زن توجهی نکرده تمام خانه را جستجو کرد تا آنها را بیابد، اما موفق نشد و لگدی به زن زده و به خانه خود رفت. سعد که برادر بزرگتر بود و کله مرغ سعادت را خورده بود همچنان راه می رفت تا خسته شده و به خرابه‌ای پناه برده و در گوشه‌ای نشست تا خستگی از تن بدر کند. ناگاه دید شاهینی آمده بر روی شانه اش نشسته و به دنبال شاهین چند نفر آمدند و چون شاهین را بر شانه او دیدند با خود گفتند این نوجوان غریب است و رسم پادشاهی نمی داند. پس شاهین را با خود برده و دوباره از برج قصر شاهین را رها ساختند. دوباره شاهین به خرابه آمده و بر روی شانه سعد نشست. وقتی افراد دیدند که دوباره شاهین بر شانه این نوجوان غریب نشسته، پس او را با خود به قصر برده به حمام فرستادند و لباسهای فاخر بر تنش کردند و بر تخت شاهی نشاندندش. این یک رسم قدیمی بود در میان بزرگان این شهر. هرگاه پادشاهی از آنها فوت می کرد، شاهین را از بالای برج قصر رها می ساختند و شاهین بر سر و شانه هر کسی که می نشست او را به شاهی انتخاب می کردند و همه تحت فرمان او می شدند و این بار قرعه به نام سعد افتاد. حالا بشنوید از سعید که برادر کوچکتر بود و جگر مرغ سعادت را خورده بود. سعید همچنان که می رفت شب فرا رسید. در خرابه‌ای بیتوته کرده و خوابید. صبح که از خواب بیدار شد دید در زیر سرش 100 تومان پول است. پول را برداشته و به راه خود ادامه داد. در راه به قصر باشکوهی رسید. در پای قصر جوانهای بسیاری را دید که همه در فلاکت به سر می بردند. وقتی درباره فلاکت آنها پرسید، آنها گفتند در این خانه زن زیبا با 40 کنیز زندگی می کند. داخل آن از هر گونه خوردنی و وسایل عیش و طرب مهیاست. هر کسی که 100 تومان پول بدهد می تواند 1 شبانه روز در این قصر به سر برد. ما همه
مردمی ثروتمند بودیم، ولی همه ثروت خود را در این قصر از دست دادیم و اکنون در اینجا به خاک سیاه نشسته ایم. سعید به نزدیک در رفته و 100 تومان که شب گذشته زیر سرش آمده بود را به دربان داده و داخل شد. تا پاسی از شب گذشته در آن خانه به عیش و نوش نشست و چون شب خوابید، سحر از خواب بیدار شده وقتی مستخدمین به سراغش آمدند و گفتند جوان، دیگر وقت رفتن است، برخیز و برو. سعید 100 تومانی را که شب گذشته زیر سرش آمده بود به آنها داد و گفت به بانو بگویید من 1 روز و 1 شب دیگر اینجا میمانم. آنها هم 100 تومان را گرفته و به نزد خانم بردند. خانم با خود گفت مثل اینکه مرد ثروتمندی به تورمان خورده، اما خب بالاخره پولش تمام خواهد شد. چون مدت زیادی از اقامت سعید در قصر گذشت، زن با خود اندیشید که چرا پولهای این جوان تمام نمی شود. از در دوستی با سعید در آمده و گفت ای جوان، من از تو بسیار خوشم آمده. برای من بگو بدانم این چه ثروتی است که پایان ندارد و تمام نمی شود. سعید گفت ای بانو، بدان که من جگر مرغ سعادت را خوردم و هر شب 100 تومان زیر سر من می آید. پس بانو جشنی ترتیب داده و مقداری داروی تهوع آور در غذای سعید ریخته و چون حال سعید به هم خورد، لگدی به پشت او زده و سعید جگر مرغ سعادت را بالا آورد. زن جگر را آب کشیده و آن را قورت داد. چون صبح شد، سعید از خواب برخاست. هرچه زیر سرش را جستجو کرد، اثری از 100 تومان ندید. افراد زن پیش او آمده و خواستار 100 تومان شدند. سعید گفت من امروز پولی ندارم. آنها هم با آفتابه و لگن از قصر بیرونش کردند. سعید بیچاره از قصر بیرون آمد و راهی را در پیش گرفت و همچنان می رفت تا در بیرون شهر از دور 3 تن را دید که بر سر چیزی در حال نزاع با یکدیگر هستند. پس به نزدیک آنها رفته و گفت برادران، چرا با هم نزاع می کنید؟ گفتند ما 3 تن فرزندان شمعان هستیم. پدر و مادر ما درگذشتند و 3 چیز با ارزش برای ما باقی گذاشتند. حالا ما بر سر تقسیم این 3 چیز درمانده شده ایم. سعید گفت این 3 چیز چه هستند؟ یکی از برادران گفت این قالیچه را که می‌بینی اگر کسی بر رویش بنشیند و بگوید قالیچه حضرت سلیمان مرا به هر کجا که دوست داشته باشد ببر، قالیچه به هوا بلند شده و به هر کجا که بخواهد او را میبرد. و این دومی کلاهی است که اگر کسی آن را بر روی سرش بگذارد از نظرها غیب می شود. او همه را می بیند اما کسی او را نمی بیند. و سومی تیر و کمانی است که وقتی آن را رها سازی فرسنگ ها می رود. سعید به یاد ظلمی که شمعان بر آنها روا داشته بود افتاد و گفت اکنون زمان تلافی است. پس به آن 3 برادر گفت من 3 تیر در چله کمان می گذارم و پرتاب می کنم. شما 3 تن به دنبال آن بروید. هر کس که تیر اول را بیاورد قالیچه مال او خواهد شد. کسی که تیر دوم را بیاورد کلاه را برخواهد داشت و نفر سوم تیر و کمان را صاحب خواهد شد. آنها قبول کردند.
پس سعید تیر و کمان را برداشته و تیری در چله کمان گذاشت و آن را رها کرد. تیر به جایی دور و نامعلوم رفت و آن سه تن به دنبال تیرها رفتند. سعید بر روی قالیچه نشسته و کلاه را در جیب گذاشت و به قالیچه گفت: ای قالیچه حضرت سلیمان، مرا به قصر آن زن خیانتکار ببر. در دم قالیچه بر آسمان برخاست و ساعتی نگذشته سعید را در بام قصر آن زن بر زمین گذاشت. سعید قالیچه را در گوشه‌ای پنهان کرد و خود کلاه را بر سر گذاشت و غیب شد. پس به داخل قصر رفت و در اتاق بانو نشست. وقتی برای زن غذا آوردند شروع کرد به خوردن غذا. زن دید که هرچه غذا می آورند بدون اینکه خودش بخورد تمام می شود. با خود گفت: عجب داستانی. پس گفت: هر که هستی خودت را به من نشان بده. سعید کلاه از سر برداشت. زن سعید را دید و گفت: تو این کلاه را از کجا آوردی؟ سعید گفت: تو با من بد کردی، اما بدان که من غیر از این کلاه قالیچه‌ای دارم که میتوان با آن هر کجا که میخواهی بروی. زن گفت: مرا ببخش، من اشتباه کردم. مدتی که گذشت زن گفت: قالیچه را بیاور تا با هم به یک جای خوش آب و هوا برویم و تفریح کنیم. سعید رفته و قالیچه را آورد. بر روی آن نشستند. سعید گفت: ای قالیچه حضرت سلیمان، ما را به فلان جزیره ببر. قالیچه به آسمان برخاست و آنها را به جزیره برد و بر زمین گذاشت. آنها پیاده شدند و در آب زلال آنجا به آبتنی و خوشگذرانی پرداختند. وقتی زن دید که سعید در آب مشغول آبتنی است، از فرصت استفاده کرد و سوار قالیچه شد و لباسهای سعید را نیز روی قالیچه گذاشت و گفت: ای قالیچه حضرت سلیمان، مرا به قصر خودم ببر. در دم قالیچه در آسمان پرواز کرد و زن را با خود برد. سعید سر را بلند کرد، دید قالیچه در وسط آسمان می رود و او برای دومین بار گول زن مکار را خورده است. پس ناراحت و غمگین به گوشه‌ای رفته در زیر درختی دراز کشید و به فکر فرو رفت. دو کبوتر بالای سرش بر روی درختی که سعید در زیرش خوابیده بود نشستند و شروع به سخن گفتن با یکدیگر کردند. یکی از آنها گفت: خواهر جان، تو می‌دانی که این جوان که اینجا خوابیده کیست؟ کبوتر دوم گفت: آری، او سعید برادر سعد است که در فلان شهر پادشاه است. این سعید گرفتار آن زن مکار شده و او را در این جزیره رها کرده و رفته. کبوتر دوم گفت: حالا این بیچاره چه کار باید بکند؟ کبوتر اول گفت: اگر از این شاخه های درختی که ما رویش نشسته ایم بکند و به پاهای خود ببندد، سالم می تواند از دریاچه بگذرد و خاصیت دیگر این درخت این است که اگر از برگ‌های این درخت جوشانده درست کند و به هر دیوانه‌ای بدهد، او شفا می‌یابد. و اگر از شاخه‌های این درخت به هر انسانی بزنند، او الاغ خواهد شد و به هر الاغی بزنند انسان خواهد شد. کبوتر دیگر گفت: اگر این جوان شانس بیاورد و بیدار باشد، حرفهای ما را شنیده است و جان خود را نجات خواهد داد.
وگرنه باید تا عمر دارد در این مکان دور افتاده بماند. کبوترها پریدند و رفتند. سعید برخاست و از آن درخت یک بغل شاخه کند، به پاهای خود بست و به آب دریاچه زد و سالم از دریاچه گذشت. در سر راه به شهری رسید. دید همه مردم ناراحت و غمگین هستند. از مردم پرسید چرا اهالی این شهر افسرده هستند؟ یکی گفت مدتی است که دختر فرمانروای شهر بیمار است. اطبای بیشماری برای معالجه دختر به قصر رفته‌اند، اما هیچ کس نتوانسته بیماری دختر را که دیوانگی است درمان کند. پس حاکم با خود عهد کرده هر کسی که بتواند دخترش را معالجه کند نصف دارایی خود و دخترش را به او خواهد داد و اگر نتواند که او را معالجه کند کشته خواهد شد. سعید مقداری از برگ درخت که کبوتران با هم گفته بودند برداشته و به قصر رفت و گفت من طبیب هستم و آمدم که دختر شما را معالجه کنم. حاکم گفت از شرایط من خبر داری که اگر نتوانی دخترم را معالجه کنی تو را خواهم کشت؟ سعید گفت بله قربان، میدانم، اما مطمئن باشید من او را معالجه خواهم کرد. حاکم گفت باشد، می توانی معالجه را شروع کنی. پس سعید مقداری از برگ درخت را دم کرده و به دختر داد. طولی نکشید که دختر حاکم سالم شده و پس از مدتی پدر خود را شناخت. حاکم بسیار خوشحال شده و چنان که قول داده بود دخترش را به عقد سعید درآورد و برای آنها 7 شبانه روز جشن گرفت. حاکم نصف دارایی خود را به سعید داد. پس از گذشت مدتی سعید تصمیم گرفت که سری به آن زن فریبکار به قصرش بزند. پس راه افتاده و به در قصر زن رسید. با خود شاخه‌ای از آن درخت را هم آورده بود. جلو رفت و به دربان قصر گفت میخواهم داخل شوم. دربان گفت نمیتوانید. سعید شاخه را به دربان زد. بلافاصله دربان تبدیل به الاغ شد. سعید داخل قصر شد. به هر یک از کنیزکان و خدمه که جلو می آمدند یک ضربه می زد و آنها خر می شدند تا رسید به خانم خانه. زن از وحشت به خود لرزید. سعید گفت ای نابکار، حالا دیگر مرا در جزیره رها می کنی؟ زن گفت مرا ببخش. سعید لگدی به پشت او زد و گفت یالا جگر را بالا بیاور. زن جگر را بالا آورد. سعید آن را شسته و قورت داد. بعد یک چوب به زن زد و گفت این هم به خاطر آن همه جوانی که تو به خاک سیاه نشاندی. زن در دم خر شد. سعید دستور داد تمام قصر را خراب کرده با خاک یکسان کردند و از نو قصری زیبا ساختند و آنقدر از آن خرها که خدمه و کنیزان و خانم قصر بودند بار کشیدند تا پوست همه آنها درآمد. وقتی قصر ساخته شد به هر یک از خرها چوبی از شاخه همان درخت زد و همه آنها دوباره تبدیل به انسان شدند. پس به زن گفت بعد از این در اینجا زندگی کن و سعی کن از این پس به همه کمک کنی، نه اینکه دامی باشی بر سر راه جوانهای مردم. زن قول داد که از آن به بعد در راه خدا قدم بردارد و دیگر باعث گمراهی مردم نشود. پس سعید راه افتاد تا به دنبال برادر رفته و او را بیابد.
پرسان به طرف شهری که برادرش در آن پادشاه بود به راه افتاد. هنگامی به پشت دروازه رسید که آن را بسته بودند. جدیداً ببری به این شهر حمله می کرد و مردم را پاره کرده و می خورد و دروازه‌بان غروب آفتاب دروازه را می بست و از ترس ببر تا صبح آن را باز نمی کرد. آن شب هم هرچه سعید دروازه را کوبید کسی دروازه را باز نکرد. سعید شب را کنار دروازه نشسته بود که ببر به او حمله کرد. سعید هم با شمشیری که با خود داشت ببر را از پا درآورد. یک تکه از پوست ببر را کنده و در جیب خود پنهان کرد. صبح که دروازه‌بان در را گشود دید جوانی پشت در خفته است و ببر را کشته. خوشحال شد، نزدیک رفت و دید 100 تومان بالای سر جوان است. او را از خواب بیدار کرد و پرسید: جوان، تو این ببر را کشتی؟ گفت: آری. دروازه‌بان به شجاعت او آفرین گفت و او را به خانه خود برد و از او پذیرایی مفصلی کرد. گفت: جوان، تو کیستی و در اینجا چه می کنی؟ سعید گفت: من برادر شاه هستم و برای دیدار او آمده ام. دروازه‌بان گفت: تو چند روزی در خانه من بمان تا من به قصر رفته و برای ورود تو به قصر اجازه بگیرم. سعید گفت: باشد. آن شب در خانه دروازه‌بان ماند و صبح روز بعد 100 تومانی که در زیر سرش آمده بود را به دروازه‌بان داد و دروازه‌بان با خود گفت: بهتر است چند روز بیشتر او را در خانه خود نگاه دارم تا با 100 تومان‌های او ثروتمند شوم. پس هر روز به قصر رفته و برمیگشت و به سعید میگفت که موفق نشده برای حضور او به نزد شاه اجازه بگیرد. سعید هم صبورانه در انتظار بود تا به حضور برادر شرفیاب شود. دروازه‌بان چون دید به خاطر طمع خودش بی جهت برادر شاه را در خانه اش نگاه داشته، از ترس غضب شاه به خود لرزید و گفت: بهتر است این جوان را سربنیست کنم و کشتن ببر را هم به خود نسبت بدهم و بگویم من خودم ببر را کشتم و جایزه آن را که وزارت و نصف دارایی شاه بود را خودم بگیرم. دروازه‌بان به مردی شرور و آدمکش 100 تومان داد و گفت: این مرد را در خواب با خنجر بکش و پس از آن ببر و جنازه او را سربنیست کن. یک شب سعید در خانه دروازه‌بان در خواب بود که آن مرد شرور با خنجر به جان او افتاد و بدنش را پاره پاره کرد. بعد او را در نمدی پیچید، به کول گرفت و برد در محلی که برای گرم کردن خزینه حمام آتش روشن می کردند و به آنجا تون می گفتند، در گوشه‌ای انداخت و فرار کرد. مردی لبو فروش هر شب چغندرهای خود را در تون حمام زیر آتش و خاکستر چال می کرد و صبح آمده آنها را از زیر خاکستر بیرون آورده و در شهر می فروخت. آن روز صبح که به تون آمد دید که از گوشه‌ای صدای ناله می آید. با خود گفت: لابد دزدی آمده و لبوهای مرا از زیر خاکستر در آورده و آنقدر خورده که دلش درد گرفته و حالا ناله می کند. وقتی نزدیک شد دید جوانی غرق در خون افتاده و ناله می کند. به نزدیک رفته و جوان را به کول کشید تا با خود به خانه ببرد. دید 100 تومان پول زیر سرش است. پول را برداشته و همراه جوان به خانه برد. همسرش گفت:
این کیست که با خود به خانه آورده ای؟ شاید دزد باشد. مرد گفت نه، از سر و وضع او معلوم است که آدم حسابی است. شاید دزد به او زده باشد. این 100 تومان هم زیر سرش بود. زن گفت پس با این پول به بازار برو و برایش دوا و غذا بخر. مرد لبو فروش گفت باشد. لبو فروش و همسرش روزها از سعید مواظبت کردند و دوا و غذاهای مقوی به او خوراندند تا اینکه زخمهای سعید بهبود یافته و از بستر بیماری برخاست. سعید هرچه 100 تومان زیر سرش می آمد به مرد لبو فروش می داد، چنانکه او مردی بی نیاز شد. سعید به صورت ناشناس در خانه لبو فروش زندگی می کرد و دنبال فرصتی بود تا به حضور برادرش راه یابد. اما بشنوید از دروازه‌بان. چون خیالش از جانب سعید راحت شد و به خیال خودش سعید را از سر راه خود برداشت، به حضور شاه رسید و گفت قربان، من آن ببر آدمی خوار را کشتم و این هم پوست آن است. شاه دستور داد در شهر جشن بگیرند و شادی کنند که شر ببر آدم خوار از سر مردم کم شده. و بر اثر قولی که داده بود او را به وزارت خود انتخاب کرد و نصف دارایی خود را به او داد. چون مدتی بر این احوال گذشت، روزی شاه بسیار افسرده بود. به خدمه گفت دل من گرفته، کسی را می‌خواهم به حضور من بیاورید تا داستانی برای من بگوید که من هم گریه کنم و هم خنده. هر کسی را می آوردند و قصه‌ای می گفت، اما دل افسرده سعد شاد نشد. پس منادیان در شهر ندا دادند که ای مردم، هر کسی بیاید و برای شاه داستانی بگوید که هم او را بخنداند و هم بگریاند، جایزه خوبی از شاه خواهد گرفت. سعید با خود گفت اکنون موقع آن رسیده که به دیدار برادرم بشتابم. پس خود را به در قصر رساند و گفت من میخواهم برای شاه قصه‌ای بگویم تا هم او بخندد و هم به گریه افتد. او را نزد شاه آوردند. سعد گفت جوان، داستانت را بگو. همه بزرگان از جمله دروازه‌بان که حالا وزیر شده بود در مجلس حضور داشتند. سعید گفت قربان، به شرط آنکه کسی مجلس را ترک نکند قصه خواهم گفت. شاه گفت باشد، بگو. سعید شروع کرد به گفتن داستان خود و برادرش تا به آنجا که مرد خارکن تخم مرغ سعادت را یافت. شاه شروع به خنده کرد. وقتی سربریدن مرغ سعادت را گفت، سعد شروع به گریه کرد تا اینکه 2 برادر از هم جدا شدند. باز به یاد برادر افتاده شروع کرد به گریه کردن. وقتی داستان به آنجا رسید که شب 100 تومان زیر سر سعید آمد، شروع کرد به خندیدن. خلاصه به هر کجای داستان برادر که می رسید به هیجان آمده و می گفت خب باقیش را بگو، تا آنجا که به پشت دروازه شهر رسید. اینجا بود که دروازه‌بان که حالا وزیر شده بود رنگ از رخسارش پرید و گفت قربان، مرا ببخشید، من کاری دارم و باید بروم. پادشاه گفت بنشین، من به این جوان قول دادم که تا پایان داستان کسی مجلس را ترک نکند. وزیر هم سر جایش نشست. شاه به سعید گفت بقیه‌اش را بگو. آیا برادرم را ببر پاره کرد؟ سعید گفت نه قربان، او ببر را کشت. و شاه شروع به خنده کرد. گفت عجب،
پس او ببر را کشته. وقتی گفت دروازه‌بان او را به خانه‌اش برده، گفت وزیر، برادرم کجاست؟ برو او را بیاور. همه حضار با تعجب گوش می کردند و نمی دانستند چه خبر است. سعید گفت قربان، بهتر است کمی حوصله کنید. خلاصه به هر کجای داستان که غم انگیز بود می رسید، شاه با وحشت شروع به گریه می کرد و می گفت ای وای برادرم، تا این که به آن شب رسیده و خود را معرفی کرد و دو برادر همدیگر را در آغوش گرفتند و غرق بوسه ساختند. سعید را کنار خود نشاند و گفت برادر جان، چه سرگذشت عجیبی داشتی. پس دستور داد وزیر خیانتکار را به غل و زنجیر کشیدند و زمانی که دروازه‌بان خواست بگوید ببر را من کشته‌ام، سعید تکه‌ای از پوست ببر را که از بدن آن جدا کرده بود و نزد خود نگاه داشته بود نشان داد و گفت من این را برای چنین روزی نگاه داشته بودم. شاه دستور داد تا وزیر یا همان دروازه‌بان را به دو نیم کرده و از دروازه شهر آویختند تا باعث عبرت دیگران شود. دو برادر با هم به راه افتادند تا نزد پدر و مادر پیر خود بروند و از حال آنها جویا شوند. وقتی به خانه رسیدند دیدند که از بس پدر و مادر در فراق آنها گریه کرده اند، هر دو کور شده اند. پس سعد دستور داد تا اطبایی که در رکابش بودند آنها را معالجه کنند و آنها را همراه خود به شهر خود آوردند و هر کدام به شهرهای خود پیش زن و فرزندان برگشتند و تا پایان عمر به خوشی زندگی کردند و هرگاه دلشان برای همدیگر تنگ میشد به شهرهای همدیگر سفر می کردند و روزهای خوش را با هم سپری می کردند. امیدوارم خوابیده باشی و آخر قصه رو نشنیده باشی. شبت مهتابی.